دوباره ماه بدر شد چرا نمیایی دوباره ماهی دیگر شد چرا نمیایی. السلام علیکم هواداران عزتمند و تماشاگران همیشگی برنامه‌های جالب و شوق‌آور شبکه بهارستان. از سرودی که زمزمه کردم این لحظه فکر می‌کنم که شما تماشاگران عزیز اشتراکچیان برنامه ما علاقه پای بودن که مهمان برنامه نوبتی ما کی است. یک قرصه که بلند میزنیم و من مهمان برنامه نوبتی را معرفی میکنم. سراینده استرادا شهزاد دوران مرحبا. سلام علیکم. سلام علیکم. خوش آمدید با برنامه دردشونی تلویزیون بهارستان. باور دارم که یک صحبت خوب یک صحبت جالب با شما داریم و اطمینان دارم که صحبت ما در احاطه کودکان دوستداران در احاطه تماشاگران شبکه بهارستان که نزد اکران‌های خود این لحظه ما رو تماشا نموده استادان جالب و شوق‌آور پشت سر البته امیدوار هستم که یک صحبت خوب میشود با این دوستداران. امیدوارم به همه بیننده ها قابل قبول میشود. تماشاگران عزیز ما بعد از چند لحظه می‌گذاریم با قسمت سوال و جواب با شبکه بهارستان میمانید. خب تقریبا اگر خطا نکنم سالهای 2006 2007 بود و سرودی دوباره ماه پیشنهاد مخلصان شد و چگونه که ما با شما صحبت داشتیم پیشتر از این سرودی مادر بود. با سرودی دوباره ماه و این با سرودی فراموشم مکن. بله ایاد. بله سرودها ما رو روی صحنه آمدن. خب بیدم اولین سرودی که شما خوانده سرودی مادر بود چون میتونه زمزمه کنید؟ باشه. ایا مادر اسایت میشوم من حبیبو متکایت میشوم من زمینی گل فشانت میشوم من سمایی با صفایت میشوم من. شما از چی میترسید؟ از تهمت ناحق. من فکر میکنم بسیار از نفرانی که از چیزی میترسن یعنی به همون حالت روبرو شدن. مثلا اگر شما از تهمت ناحق میترسید شاید به همین حالت عمر دچار شید شما. این یک تاریخ دور دراز است. نمیخوام در این باره صحبت کنم. شربت چگونه میوه ها را دوست می‌دارید؟ آها تشکر خواهر عزیز من. قریب که همه میوه را دوست می‌دارم لیکن بیشتر شربت تربوز و شربت شفتالو. شما مهارت اکتیاری دارید؟ راستی که خود را نسنجیدم. در چندین فیلم ها من رو دعوت کردن لیکن از خود باوری نداشتم. فوتبال بازی کرده میتوانید؟ بله دادر جان. من وقتی که همسال شما بودم بسیار دوست می‌داشتم فوتبال را. تا امروز دوست می‌دارم همراه همکسبان فوتبال بازی میکنیم. شما یگان دستاورد دارید؟ تا امروز در راه هنر در جاده صنعت سزاوار گشتم به علوچی فرهنگ جمهوری تاجیکستان. همچنین به چندین جایزه‌های سرود سال و فکر میکنم که دستاورد هنرمند همون محبت مخلصان است. از این بهتر جایزه فکر میکنم برای هنرمند شاید نباشه. کاسه و طبق شسته میتوانید؟ البته دادر جان چرا که نه. این زندگی است و حالت ها میشود که وقتی که دانشجو میشوی مجبور میشوی یاد بگیری و البته فکر میکنم نیستم نفره که روزهای دانشجویی را از سر گذرانده است و البته میتواند کاسه و طبق شدن. بعد از چند لحظه برمیگردیم صحبت رو ادامه میدهیم با شبکه بهارستان میمونید. از در آمد چون کبک مستی روشان زیری لبش تبسم بشکفته و پریشان همچون غزالی با خان مشکی خوتن به دامان جانم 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 لالی بدخشانم جانم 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 لالی بدخشانم.
از من مکن تغافل از من مکن تغافل گفتم که ای عزیزم از من مکن تغافل از من مکن تغافل یار جان از در آمد چون کبک مستی روشان زیر لبش تبسم بشکفته و پریشان همچون غزالی واخوان مشکی خوتن به دامان جانم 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 لالی بدخشانم جانم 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 لالی بدخشانم از جان و دل خریدم صد خون دل که خوردم به عشق تو رسیدم به عشق تو رسیدم صد خون دل که خوردم به عشق تو رسیدم به عشق تو رسیدم یار جان از در آمد چون کبک مستی روشان زیر لبش تبسم بشکفته و پریشان همچون غزالی واخوان مشکی خوتن به دامان جانم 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 لالی بدخشانم جانم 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 لالی بدخشانم جانم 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 لالی بدخشانم از اشعار کدام شاعران استفاده میبرد؟ از اشعار شاعران کلاسیک شادروان استاد لایق در چندین ترانه ها پیشکشی مخلصان کردم. بازار صابر از استاد آذرخش. از چی به غضب می آید؟ وقتی که میبینم که الان وقت کم مونده است و من به همون جای در کاری رفتن نمیرسم، در وقت ساعتی معین شده نمیتونم رفتن، به همین سبب میتونم کم کم در غضب شوم، لیکن باز همش خوب میشه. چند اسباب موسیقی را نواخته میتواند؟ وقتی که در دانشکده صنعت و در کنسرواتوار ملی که تحصیل کردیم اونجا از چند اسباب های ملی، از ساز رباب، تنبور و همچنین اسباب گیتار نیز کم کم مینوازم. کدام شبکه تلویزیونی را دوست می‌دارد؟ همه شبکه‌های تلویزیونی تاجیکستان را دوست می‌دارم دادار عزیز و به شبهه با نگاهی که تعریف دارد بهارستان رو تماشا می‌کنم. شبکه بهارستان مخصوصا همین برنامه رو بیشتر در خانه اهل خانواده نیز دوست می‌دارن همین شبکه بهارستان رو. سلام باشه. من باور دارم که این برنامه رو با اهل اویله یک جای مشترک می‌کنیم. سلام باشه. تشکر برای شما. خب چرا برای کودکان سرود نمیخواند؟ برای کودکان خوندم که خواهر جان با میخونم، ولی تا آخر برنامه من چند سرود میخونم برای شما. سلام باشه. به یک سرود خونید به خاطر همین سوال. یک سرود به آواز زنده. بچگیم به کسو تنها گذشت، با در با خوشچینی ها گذشت، دامنش از خوشپور از دامنی صحرا گذشت، دامنش از خوشپور از دامنی صحرا گذشت. صحنه هنر به شما چی داد؟ پیش از همه برای من آبرو، همین احترام مخلصان، احترام خلق بهترین جایزه از دستاورد است. هزل و شوخی را میپسندید؟ بله خواهر جان، من هزل شوخی را میپسندم، هزل شوخی را دوست میدارم و بسیاری سوال میدن که شما یک نفر شخصی جدی هستید شوخی را نمیدن که من وقتی که روی صحنه میام جدی هستم، لیکن پس فردا من بسیار شوخ هستم و هزل شوخی را دوست میدارم.
بیاید یک سرود دیگر رو یک جا تماشا میکنیم، بعدا با برنامه نقطه میگذاریم. سرود رو با قرصکو استقبال میگیریم. مرحمت. شش تناد مثل پریانه، سیاه کاکل ماهی تابانه، بر سرت شالی زرفشانه، ماهی من به تو قربانه. شش تناد مثل پریانه، سیاه کاکل ماهی تابانه، بر سرت شالی زرفشانه، ماهی من به تو قربانه. خواهم گل من بروم سیر چمن، با تو خواهم گل من بروم سیر چمن، نمانه در دل و مرمانه، سیاه کاکل ماهی تابانه، نمانه در دل و مرمانه، سیاه کاکل ماهی تابانه. شش تناد مثل پریانه، سیاه کاکل ماهی تابانه، بر سرت شالی زرفشانه، ماهی من به تو قربانه. شش تناد مثل پریانه، سیاه کاکل ماهی تابانه، بر سرت شالی زرفشانه، ماهی من به تو قربانه. زلفاتشانه کردی مرا دیوانه کردی، زلفاتشانه کردی مرا دیوانه کردی، لبی تو غنچه خندانه، سیاه کاکل ماهی تابانه، لبی تو غنچه خندانه، سیاه کاکل ماهی تابانه. شش تناد مثل پریانه، سیاه کاکل ماهی تابانه، بر سرت شالی زرفشانه، ماهی من به تو قربانه. شش تناد مثل پریانه، سیاه کاکل ماهی تابانه، بر سرت شالی زرفشانه، ماهی من به تو قربانه، ماهی من به تو قربانه، ماهی من به تو قربانه.